ها؟ İmamzadanın kapısına hardan gedeyler? عجب قلانیه وای وای عجب بلایی $2 dinar, $2.
مانتو گوشی طبقه ای مانتو طبقه ای عدد انواع مانتوی بهاری مانتو گوشی طبقه ای ورق بیا پس بیا مانتو طبقه ای عروج انواع مانتوی بهاری مانتو گوشی طبقه ای مانتو طبقه ای بچه
گربه سیما میدن بخوره. رنگ شده بود اون اینه بهت میگم که داداش نفت مثلا حسین قیمت قبل عید 250 تومن قیمت قبل عید. خیلی هم دارید تو حسن آقا ما خیلی هم نداریم شاهین این گولا صحبتی میکنه حراج بار تازه بار تازه دستخواهی نداره بخور ببر برای ساعت کنترل اسباب بازی من گوشروبه من اصلا در عمرم گوشروب هم بزن